شرایط مقابل داره، پول قرض داده، مقابل این قرض خونه‌شو رهن میگیره، قالی رو رهن میگیره. ولی اینه که نه، اینو دست اون داده به عنوان امانت، مقابل نداره. یعنی 2 تا چیزه. به هر دو لحاظ هم تام مطلب. هم حضرت زهرا سلام الله علیها ودیعه بودن پیش رسول الله صلی الله علیه و آله، هم مقابل این بودن که امیرالمومنین صلوات الله علیه اون قدری که مأمور بودن و وظیفشون بوده دفاع از این بکنن. وقت رهینه شاید به این لحاظ گفته شده.